غم گساری ها ز افرنگ است. تو را نادان امید غم گساری ها ز افرنگ است. دلی شاهین نسوزد بهر آن مرغی که در چنگ است. دلی شاهین نسوزد بهر آن مرغی که در چنگ است. پشیمان شو اگر لعل ز میراث پدر خواهی. پشیمان شو اگر لعل ز میراث پدر خواهی. کجا عیشی برون آوردنی لعلی کی در سنگ است. کجا عیشی برون آوردنی لعلی کی در سنگ است. سخن از بود و نابودی جهان با من چی میگویی؟ سخن از بود و نابودی جهان با من چی میگویی؟ من این دانم کی من هستم، ندانم این چه نیرنگ است. من این دانم کی من هستم، ندانم این چه نیرنگ است. در این میخانه هر مینا زیبی می محتسب لرزد. در این میخانه هر مینا زیبی می محتسب لرزد. مگر یک شیشه عاشق کی از وی لرزه بر سنگ است. مگر یک شیشه عاشق کی از وی لرزه بر سنگ است. خودی را پرده میگویی، بگو من با تو این گویم. خودی را پرده میگویی، بگو من با تو این گویم. مزن
مزن این پرده را چاکی کی دامانی نگهتنگ است. مزن این پرده را چاکی کی دامانی نگهتنگ است. کهن شاخه کی زری سایه او پر برآوردی، چو برگشت ریخت از وی آشیان برداشتن ننگ است. غزل آنگو کی فطرت سازی خود را پرده گرداند، غزل آنگو کی فطرت سازی خود را پرده گرداند. چی آید زان غزل خانه کی با فطرت هماهنگ است. چی آید زان غزل خانه کی با فطرت هماهنگ است، با فطرت